عیسی مسیح در یوحنا باب 14 آیه 28 فرمود پدر از من بزرگتر است. آیا این گفته مسیح الوهیت وی را زیر سوال می‌برد؟ این بخشی از آیه یوحنا باب 14 28 هست. من کتاب مقدسم رو آوردم. خب چهارده میخوای این رو بخونید شما آیه رو 14:28 رو میگه شنیده اید که من به شما گفتم میروم و نزد شما میایم. اگر مرا محبت می نمودید خوشحال میگشتید که گفتم نزد پدر میروم زیرا که پدر بزرگتر از من است. خب خدا رو شکر من کاغذام همه رو نمیدونم کجا جا گذاشتم هر صحبت رو که میخواستم بکنم ولی عرضم به خدمتون یادم هست رو خدمتون خواهم گفت من ندازم حواسم داریم پیر میشیم یادمون میگیره عرضم به خدمتون که یادم بیاد از کجا میخواستم صحبت بذاری پس من یه مقدمه رو بگم تا شما شروع میکنه برای صحبت توی همین متنی که جنیفر جان خوندم برای ما اشاره اول اشاره سوال به این هست که آیا وقتی که اینجا گفته میشه که پدر بزرگتر از من است آیا اینجا داره اشاره به این میکنه که پدر شخصیت بزرگتری هست و از پدر درجه یک هست مسیح درجه دو میشه یا این بزرگتر بودن به چه معنی هست؟ ما میخوایم بیشتر راجع به این مسئله صحبت بکنیم ولی حواسمون هم باشه در همین حین که میخوایم میخوره به این مسئله بپردازیم که متنی که داره صحبت میشه ازش متنی هست که الان مسیح داره از زمانی صحبت میکنه که روی زمین اومده میخواد بره اون کفاره عظیم رو بده و بعد به نزد پدر بره و برای مسیحیان اونجا رو فراهم میکنه. حواسمون به متن باشه که میخوام وارد ترجمه و تفسیرش بشیم میخوره از جایگاه انسانی داره صحبت میکنه به این. بله حالا باش که ولی دقیقاً من دو تا کتاب رو داشتم نگاه میکردم برای این مقدار مطالعه این آیه. یکی از کتابا رو من همراه نیست، کتاب بسیار زیبایی هستش که متاسفانه خیلی سخت پیدا میشه، تفسیر انجیل یوحناست توسط آرثر پینگ، کتاب قدیمی هست. و کتاب دیگه تفسیر بسیار زیبا، من خیلی دوست دارم این مفسر رو، جیمز مونتگومری بویس که فوت کردن سال 2000، کتاب های تفسیر بسیار زیبایی دارم. 5 جلد انجیل یوحنا رو کتاب تفسیر کتاب یوحنا هستش. در اینجا هم آرثر پینگ هم جیمز بویس اشاره میکنه که این آیه آیه هستش که خیلی یونیتریان ها شاهدین یهوه حتی مسلمانان از اون استفاده میکنن برای اینکه الوهیت مسیح رو زیر سوال میبرن، چون اینجا میگه که مسیح میگه که پدر از من بزرگتر است. نتیجه ای که میخوان از این آیه بگیرن اگر این دو با هم مساوی نیستن و پدر رو بزرگتر میدونه، نتیجه این هستش که اینا با هم مساوی نیستن. بنابراین اینجا نمیتونه عیسی مسیح خودش رو به عنوان خدا خطاب بکنه و پرستش مسیح توسط مسیحیان کار اشتباهی هستش و این صحبت هایی هستش که بعدها کلیسا وارد ایمان مسیحی میکنه. اما تو همون قسمتی که خوندیم خیلی جالبه، توی جای دیگرش تو همون باب مسیح اشاره میکنه که من و پدر یک هستیم. یعنی تمام اون متن اشاره شما کردی به توجه بکنی به اون متن که داره چی صحبت میکنه و تمام آیاتی رو که اصلا توی انجیل یوحنا اصلا کتابی هستش که از الوهیت مسیح رو داره توش فریاد میزنه. یعنی ما نمیتونیم از یه آیه همچین استناد ناقصی بکنیم. میتونیم این نتیجه رو بگیریم که صحبت مسیح از بزرگتر بودن پدر در معنای طبیعی و ماهیت وجودیش نیست. هر دو از لحاظ وجودی و ماهیتشون و طبیعتشون یک هستن. بنابراین اگر این، چون تو همون باب هم در مورد یکی بودن پدر، هر کس مرا دیده پدر را دیده است، اگر همچین صحبتایی رو مسیح میکنه پس نمیتونی با یک آیه تمام صحبتای انجیل یوحنا رو رد بکنی و بگیم که بنابراین اینطور نتیجه میگیریم که پدر خدا هستش، عیسی مسیح یک موجود، حالا شاید این یهوه شاید بگن یک موجود بسیار والا هستش یا حتی توی شورای نیقی اسمش هم یادم رفته صحبت میکنن که میگن که عرضم به خدمتتون که مسیح یک موجود والایی هستش ولی الهی نیستش. فقط میخوام بگم این نتیجه گیری که نتیجه گیری اشتباهی هستش که کتاب مقدس در موردش صحبت میکنه، چون آیات بسیار زیادی هست که در این تایید صحبت میکنه. بعد صحبت بله اینجا داره بیشتر راجع به این صحبت میکنه که من نزد پدر خواهم رفت، داره از اون بعدش هم تو درست بعد از اون آیه میگه و الان قبل از وقوع به شما میگویم تا وقتی که واقع گردد ایمان آورید. داره راجع به کار عظیمی که میخواد بکنه صحبت میکنه که بعد من جان خودم رو خواهم داد و بعد به نزد پدر میرم و برای شاگردان پیشگویی ها رو میکنه که وقتی که این اتفاق براش میفته شاگردان در واقع متمرکز این بشن و برگردن حرفای مسیح رو به یاد بیارن. خیلی مهم هست. من داشتم چند تا کتاب تفسیری رو در این باب میخوندم. کار مسیح بر روی صلیب در واقع مهمترین مرکزیت کتاب مقدس، از نه اینکه بقیه کتاب مقدس مهم نیست، از پیدایش گرفته تا زمانی که ما نزد خداوند برمیگردیم و با او زندگی خواهیم کرد،
صحبتی که داره کتاب مقدس میکنه پایه‌ای ترین جای کتاب مقدس اون جایی هست که عیسی مسیح فدیه میشه تا انسان بتونه برگرده به جایگاه اولی خودش. واسه همین مخصوصا انجیل یوحنا ادوین جان اشاره کردن، انجیل یوحنا خیلی راجع به الوهیت مسیح صحبت میکنه و شروع میکنه باز کردن شخصیت عیسی مسیح و داره کار رو به اون داره صحبت ها رو به اون جایی سوق میده که من بدونم در نهایت تمام این آیات من رو برمیگردونه نزد خدای پدر، من رو برمیگردونه نزد عیسی مسیح و روح القدس و این یک مرکزیتی است. اگر با توجه به کار مسیح روی صلیب به این آیات نگاه میکنیم، بعد متوجه میشیم که این آیه به طور خاص مخصوصا تو این متن داره راجع به شرایط عیسی مسیح و پدر و ارزش اینا نسبت به همدیگه صحبت نمیکنه، بلکه داره راجع به حالا صحبت خواهیم کرد، بلکه داره راجع به جایگاه عیسی مسیح در این بره از زمان صحبت میکنه که حتی بیشتر بهش خواهیم پرداخت. خواهم شما ازم صحبت بکنیم اشکان جا در اناجیل اگر نگاه بکنیم خیلی از این جملات هست که تو که شما اشاره کردین که بعضی وقتا دقیقاً به خداوندی خودش اشاره میکنه، به الوهیت خودش اشاره میکنه و بعضی وقتا اصلا داره خودش رو از جایگاه یک انسان نگاه میکنه و خود پدر رو خیلی بالاتر به قول من معرفی میکنه و فکر میکنم این خیلی اتفاقی نبوده، انگار که مثلا مسیح واقعا قصدی داشته از گفتن این حرفا که 100% بودن بود انسانی و 100% بودن بود الهی خودش رو میخواد اعلام بکنه و همه اینها باز به قول معروف این رو آشکار میکنه کار خداوند رو برای ما که فرستادن عیسی مسیح رو، کسی که خداوند رو فرستاد بر روی زمین، یعنی تمام اینها باز هم یک واقعیت خیلی قشنگی رو آشکار میکنه. در واقع من فکر میکنم این بخش از انجیل یوحنا رو باید در موازات با کتاب فیلیپیان باب دو بخونیم. باب دو آیه 5 کتاب فیلیپیان ادامه میده، آیه 6 به بعد میگه چون در صورت خدا بود با خدا برابر بودن رو غنیمت نشمرد، لیکن خود را خالی کرده صورت غلام رو پذیرفت و در شباهت ببخشید مردمان شد و چون در شکل انسان یافت شد خیشتن رو فروتن ساخت و تا به موت بر کتاب موت صلیب مطیع گردید. از این جهت خدا نیز رو به غایت سرافراز نمود و نامی رو که فوق از جمیع نام هاست به دو بخشید. حالا بعد این اشاره میکنه کتاب فیلیپیان به کتاب اشعیا باب 45 آیه 33 که میگه تا به نام عیسی هر زانویی از آنچه در آسمان و بر زمین و زیر زمین است خم شود و هر زبانی اقرار کند که عیسی مسیح خداوند است برای تمجید خدای پدر. ما اینو وقتی برگردیم تو کتاب اشعیا نگاه میکنیم میبینیم این در مورد این صحبت در مورد یهوه شده و اینجا پولس رسول داره استفاده میکنه، اشاره میکنه به اشعیا باب 55 آیه 45 آیه 33 و میگه که این صحبتی در مورد یهوه شده در واقع خطاب به عیسی مسیح. و نکته جالب این هستش که این بخش آیه 5 به بعد تا فکر میکنم آیه 10 کتاب فیلیپیان باب 2 یکی از سرودنامه‌های میگن یکی از سرودنامه‌های کلیسای اولیه بوده که داره پولس توی صحبت‌های خودش به اون سرودنامه سرودی که توی کلیسای قرن اول داشت سرایده میشد هنگام پرستش و نیایش مسیحیان داره یک صحبتی ازش نتیجه گیری میکنه. برابر این یعنی کلیسای چیز عجیبی براش نبود که مسیح رو به عنوان خداوند بپرسته و اون رو ستایش بکنه. بنابر این وقتی که در مورد بزرگی پدر در برابر با پسر ما اینجا نگاه میکنیم در ماهیت نیست، در طبیعت نیست، در سرشتش نیست، بلکه در جایگاهش. حالا آرثر پینک میگه که در جایگاه ارزم به خطر رسمیش و جلال ظاهریش هستش که مسیح در رابطه با پدر در یک مقام متفاوتی قرار گرفته. اما حالا نکته دیگه که هست، شما به نکته خیلی مهم اشاره کردید و اینکه توی کتاب مقدس جاهایی رو میبینیم که عیسی زانو زده به پدر داره دعا میکنه و اراده او رو طالب هست و در خیلی از جاها انگار مثل یک انسان رفتار میکنه. خب مشخصه ما به مسیحی باور داریم که دارای دو طبیعت هستش، طبیعت کامل انسانی، طبیعت کامل الهی. ما به عنوان مسیحی‌ها وقتی که مسیح رو خطاب قرار میدیم، وقتی که با مسیح در مورد مسیح صحبت میکنیم و او رو پرستش میکنیم، این تفکیک رو توی ذهن خودمون انجام نمیدیم که من الان دارم به مسیح خدا دعا میکنم و نه به مسیح انسان. این تفکیک وجود نداره. با اینکه قابل تشخیص هست، با اینکه اینا با هم داخل نشدن، در هم ادغام نشدن، مرسی عرضم به خدمتتون، ولی ما داریم در مورد شخص مسیح صحبت می‌کنیم. شخص مسیح داره دو طبیعت کامل هستش که داریم ستایش می‌کنیم. فقط من توضیح کوچیک بدم راجع به مسئله‌ای که گفتید. وقتی صحبت از جایگاه و جلال می‌کنیم، کتاب مقدس به ما میگه که عیسی مسیح از جلال خودش خالی میشه و میاد روی زمین و اینجایی که داره صحبت می‌کنه، مسیح صحبت رو می‌کنه، مسیحی هست که روی زمین هست و از جلال خودش خالی شده و بعد میگه من برخواهم گشت نزد پدر وقتی دعا می‌کنه و
در دست راست پدر خواهم نشست و بعد جلالش رو پس میگیره و جایگاه خودش رو در ملکوت خدا در ملکوت و در نزد خدای پدر در دست راست خدای پدر به دست میاره. پس اینجا در همین نقطه‌ای که مسیح روی زمین هست و هنوز در واقع اون قربانی رو نداده، در جایگاه و جلال خدایی و الهی خودش الان قرار نداره و بعد خب مسلما به خاطر اینکه جان خودش رو میداره دوباره برمیگرده و پدر اون جلال رو بهش برمیگردونه. پس صحبت کلمه بزرگی همونطور که گفتید به جایگاه و جلال به این شکل در اینجا صحبت میشه و با این صحبت با تمامیت کتاب مقدس راجع به شخصیت عیسی مسیح و خدای پدر میخونه. واسه همین ما در این راستا ایمان خودمون رو باور داریم تا اینکه بیایم حالا به خاطر این یک آیه و تفسیر سطحی خودمون کتاب مقدس رو بشکافیم بگیم حالا این حالا همه کتاب مقدس عوض بکنه. من اسم طرف یادم اومد. آریوس توی شورای نیقیه وقتی که در برابر این تعلیم اشتباه داشتن صحبت می‌کردن. تو کتاب مقدس نوشته باز کردید. می‌خوام یه آیه دیگه رو بخونم. می‌خوام آیه 28 رو یک بار دیگه بخونم. شنیدید که به من گفت من به شما گفتم می‌روم و نزد شما می‌آیم. اگر مرا محبت می‌نمودید خوشحال می‌گشتید که گفتم نزد پدر می‌روم زیرا که پدر از من بزرگتر است. حالا نکته جالب این هستش که اصلا تمرکز و تأکید مسیح سر بزرگی و کوچیکی خودش مقام خودش اینجا نیست. اصلا صحبت سر اینه که من دارم میمیرم، دارم رحلت میکنم، دارم از این دنیا میرم، برای شما خوبه که من برم. و من حالا البته شاید یه مقدار دارم کج میرم از موضوع صحبت، ولی حیف دیدم این رو مطرح نکنم. جیمز بویس یه نتیجه گیری روحانی از این صحبت میکنه، من خیلی به دلم نشست. گفتش که رفتن مسیح نزد پدر رو بیایم انگار مثل مردن یک مسیحی در حضور خدا نگاه بکنیم. برای ما وقتی که ایماندار از دنیا میره شده خیلی دردآوره، گریه میکنیم چون به حال پیش ما نیستش، از دستش دادیم. ولی برای اون شخص وقتی که به مسیح ملحق میشه، توی رومیان باب 8 آیه 29 میگه که به جلال خواهیم رسید دیگه، نه اونا رو که انتخاب کرد از پیش میشد اونا که و جلال میداد تا به انتها. پس نتیجه این رحلت، نتیجه این گذشتن از مرگ و حضور خدا رسیدن، بازیافت کامل و به جلال رسیدن یک شخص ایمان داره. به همین صورت مسیح داره اینجا به یک جوری اشاره میکنه که من از این دنیا دارم میرم، ولی به اون جلالی که از پیش نزد پدر داشتم باز میگردم و برای شما خوب هستش به خاطر اینکه میتونم روح قدوس رو بفرستم و این روح قدوس میتونه خیلی حقایقی رو به شما یاد بده. حالا توی پرانتز من میخوام این رو هم اضافه بکنم، چون صحبت های هفته های گذشتمون داره در مورد تاریخ کلیسا بوده، روح خدا گفت میاد و شما رو به جمعی راستی هدایت خواهد کرد. این جمعی راستی تنها این کتاب مقدس نیست، کتاب مقدس و این حقایق رو برای ما الهام شده، ولی در طی تاریخ کلیسا دائم در حال یاد گرفتن بود، چرا که روح قدوس خدا همیشه ما رو هدایت کرده به جمعی راستی ها. در واقع اصلا هدف عیسی مسیح خیلی بزرگتر از این حرفا بود در نوشته ای که گفته میشه، تا اینکه بخواد ثابت کنه اون بزرگتره.